گرامی و همشهری های عزیز تالشیم، سلام. امیر احمدی هستم. مدتی پیش از من خواسته شد که درباره جنگ اسرائیل علیه ایران بحثی رو خدمتتون ارائه بدم. متاسفانه به دلایل گرفتاری‌های زیاد این مهم تا امروز به تعویق افتاد و امروزم تقریباً چیزی در حدود 2 هفته است که این جنگ عملاً فعلاً به آتش بس رسیده. جنگ اسرائیل علیه ایران یک جنگ تجاوزکارانه، تحمیلی، غیر اخلاقی، خارج از چارچوب قوانین بین الملل و البته غافلگیرانه بود، برای اینکه این جنگ در وسط مذاکرات ایران و امریکا سر غنیسازی اتفاق افتاد و متاسفانه نه دولت و نه نیروهای نظامی ما انتظار چنین حمله ای رو داشتن. هیچ کدومشون نداشتن، یعنی انتظار. خب به هر حال در ایران دولتی ها، نیروهای اصلاح طلب به اصطلاح و اعتدالی اصرار داشتن که این مذاکره اتفاق بیفته، چون اگر مذاکره با امریکا سر غنیسازی نشود جنگ می شود. و یا حتی اصرار داشتن به مردم ایران اینجور به اصطلاح بگویند و گفتند، مخصوصا آقای ظریف خیلی روشن مشخص گفت که وقتی دولت اصلاحات و اعتدال سر کار باشه جنگ نمیشه. خب متاسفانه این جنگ غافلگیرانه و غیر قانونی وقتی اتفاق افتاد که داشتن مذاکره میکردن با امریکا و دولت اصلاح طلب اعتدالی سر کار بود. اسرائیل به ایران حمله کرد از دید خودش برای اینکه قدرت ایران رو نابود کنه، یعنی قدرت دانشی، هسته‌ای، موشکی و در مجموع دفاعی ایران رو. خب تا حدودی هم این کار رو کرد، ولی نیروهای نظامی ایران هم پاسخ خوبی اگرچه کافی به اسرائیل دادن. موشکباران حایفا و تل‌آویو در تاریخ اونها بی سابقه بود در اون حدی که ایران انجام داد. قبل از اینکه فراموش کنم بگم، گفتم که این جنگ غیر اخلاقی و خارج از چارچوب قوانین بین الملله، برای اینکه از دید اسرائیل این جنگ علیه نیروهای نظامی و نمیدونم هسته‌ای و غیره ایران بود. واقعیت اما چیست؟ اسرائیل سران سپاه و ارتش ایران رو ترور کرد، در حالی که اینا در خانه هاشون کنار بچه ها و زنشون بودن، نه در میدان جنگ. دانشمندان هسته‌ای ما رو ترور کرد، نه اینکه اینا در آزمایشگاه ها داشتن یا در پادگان ها داشتن اسلحه اتمی می ساختن، بلکه در خانهشون کنار بچه هاشون اینا رو ترور کرد. امریکا و اسرائیل که این جنگ رو با هم هماهنگ کرده بودن،
سایت‌های هسته‌ای ایران رو زدن با این بهانه که این سایت‌ها در جهت بمبسازی پیش می‌رفتند، در حالی که این سایت‌های به اصطلاح غنیسازی صلح‌آمیز بود، زیر به اصطلاح چتر بازدیدی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بود و بقیه داستان‌ها. به هر حال با این وجود دشمن، یعنی اسرائیل، با این برنامه این جنگ رو شروع کرد که میخواد قدرت ایران رو بزنه و با این کار نیروهای نظامی و دانشمندان هسته‌ای و تأسیسات دفاعی ایران رو زد. و اما چرا اسرائیل چنین جرأتی پیدا کرد؟ سوای اون بحث غافلگیری و واقعیت این که دولت پزشکیان که نتونست درک بکنه که در دنیای امروز قدرت حرف اولو میزنه و خیلی فکر میکرد که همه چیز با مصالحه و مذاکره حل میشه، مشکلی نخواهد بود. بعد از برجام 2015 و بعدش هم کشته شدن قاسم سلیمانی، متعاقبش به هر حال همینجور کشتار سرداران سپاه در سوریه و جاهای دیگه، و بعد بالاخره به ترور آقای رئیسی، ترور هنیه، و بالاخره بقیه سران نیروهای رادیکال یا نیابتی ها در این منطقه، تا رسید به سرنگونی اسد و این جنگ. اون ور دشمن متاسفانه این درک رو پیدا کرد که ایران ضعیف و ضعیفتر شده و دیگه نمیتونه از خودش دفاع کنه. و این جنگی هم که علیه ایران اتفاق افتاد، در واقع جنگ علیه ایران و قدرت ایران بود، نه علیه نظام. نه آخوندی کشته شد، نه دولتی کشته شد، نه مجلسی کشته شد، نه کسی کشته نشد. فقط نیروهای نظامی، دانشمندان هسته‌ای و سایت‌های مربوط به اونا داغون شدن. یعنی جنگ علیه ایران و قدرت ایران بود، نه علیه نظام که سر جاش هست و موند. و بنابراین این احساس به وجود اومده که ممکنه یه تبانی در کار بوده. حالا سوای این که اون تبانی در کار بوده یا نبوده، واقعیت اینه که اسرائیلی‌ها از این ضعف ایران و از این جاده‌ای که صاف شده بود استفاده کردن و به ایران حمله کردن و به نتایجی رسیدن. و اما متاسفانه مشکل حل نشده. این آتش بسی که الان ایجاد شده ناپایداره. به نظر من این آتش بس در جایی حتما میشکنه، دوباره دعوای شروع خواهد شد، برای اینکه اون دلایلی رو که باعث اون جنگ 12 روزه شد کماکان وجود داره. پس بنابراین دلایل یک جنگ دیگه کماکان وجود داره و حتی بیشتر وجود داره. متاسفانه بعد از این جنگ احساس من اینه که اسرائیلیا فکر میکنن ایران عملاً فلسطین دومی براشون تو منطقه شده. داستان فلسطین اینه که بعد از 80 سال هر از چنگای امری اسرائیلیا به اینا حمله میکنن، داغونشون میکنن، میکشنشون، دوباره آتش بس میکنن، مدتی میمونن، اون بیچاره های جونی میگیرن، بازم میرن دوباره جونشون رو میگیرن و روز از نو و روزی از نو. در مورد ایران هم احساس من اینه که اسرائیل داره همچه برنامه ای رو اجرا میکنه. شاید هم استراتژی آینده اسرائیل در مورد ایران فلسطینی کردن ایرانه. یعنی یک کشوری رو اونجا که وجود داره، هر از چنگایی بهش حمله میکنه، نمیذاره قدرت بسازه و هر قدرت هم که میسازه بهش حمله میکنه، از بین میبره و بعدم آتش بس میده و دوباره روز از نو روزی از نو.
این فلسطینی شدن ایران بزرگترین خطر موجودیتی ایرانه. خارج ایران تو مرزاش همه جور مشکل داره. از همه مهمتر در مرز با باکو، یعنی همون آذربایجانی رو که به غلط اسمشو گذاشتن جمهوری آذربایجان، اون جریان آقای علیاف با اسرائیل و ترکیه و پنترکیزمی که اونجا شکل گرفته تو منطقه، یکی از بزرگترین و مهمترین خطرهای آینده ایرانه که در کنار فلسطینی شدن ایران حتما صدمه اساسی سرزمینی به ایران خواهد زد. حالا ببینیم چه راه حلی پیدا میشه، باید دید. فعلا بسیار وضع خطرناک. خب جمهوری اسلامی متاسفانه نمیخواد از پتانسیل هایی رو که در منطقه برای حفظ ایران و دفاع کشور میتونه شکل بگیره استفاده کنه. من جمله مثلا قوم تالش، نیروهای تالشی در طرف اونور و طرف ایران، اینا یکی از مهمترین بزرگترین پتانسیل های هم بالفعل و هم بالقوه دفاع از ایران هستن که متاسفانه از سالها جمهوری اسلامی به اینا بی‌توجه بوده و عملا رهاشون کرده برای خودشون. فقط برای یه نمونه عرض کردم که ایران پتانسیل های زیادی رو برای دفاع و حفظ خودش داره که متاسفانه اکثر این پتانسیل ها یا از کار افتاده یا بنا بی‌توجهی میشه، استفاده از اینا نمیشه و بنابراین وضعیت آینده ایران از دید من بسیار خطرناک. در یه همچین وضعیتی ایران البته فقط یک گزینه بیشتر نداره و اونم قدرت سازیه. یکی از نتایج یا آموزش های این جنگ اخیر اینه که تو یا قدرت داری سر پا میمونی یا نداری شکست میخوری، از بین میری. دنیای قدرته. تو قدرت نداری محکوم به فنایی، قدرت داری میمونی. شدیداً آینده ایران منو نگران میکنه. به اعتقاد دارم که اون تئوری فلسطینی شدن ایران من درسته. به هر حال تنها مسیر زنده موندن ایران به صورت یک کشور با هویت و یک پارچه و قدرتمند ایجاد بازدارندگی، ساختن نیروهای بازدارنده است. به نظر من قوم تالش باید به این جریان یک عکس‌العمل شدید نشون بدن. یادتون باشه شما تالش های عزیز بنیانگذار ایران هستید. اصلا ایران از تالش شروع شد. این کشور شماست، بیش از این که کشور هیچ قوم دیگری باشه. کشور شماست و باید ازش حفاظت و حمایت کنید و مخصوصا در این مقطع خاص که به شما نیاز داره، ولی شما با ایران کار کنید برای اینکه کشور شماست. سوای اینکه در اون ور آب هستید یا این ور آب هستید یا در کجای دنیا زندگی میکنید، ایران قبل از اینکه کشور هیچ کس دیگه ای باشه کشور تالشاست. بنابراین من دوست دارم غیرت به خرج بدید در این رابطه، حرف بزنید، از حکومت از مردم بخواهید که ایران باید قدرت بسازه، قدرت بازدارنده بسازه. هشدار بدید که تمامیت ارضی در خطره، مخصوصا در رابطه با اون آقای علیاف مستقیما داره با دشمن ایران که اسرائیل باشه کار میکنه. الان سر مرزهای ایران نیروهای بسیار بسیار تند، هم اسلامی از نوع داعشی و هم از نوع پانترکیستا رو جمع کردن و به احتمال زیاد بحث زنگزور و آرمنستان و مناطق غربی ایران، تبریز و اینا در دستور کاره برای ایجاد آشوب و هرج و مرج. خیلی نگران کننده است. خب طرف شرق ایران هم که ایران الان با اخراج
بخشی از افغانها از کشور دچار مشکلی رو با خودش دچار یه مشکل کرد. طرف جنوبم که میدونیم عربا و اسرائیلیا هستن، هیچ علاقه به ایران ندارن. طرف شمال ایران هم که روسیه است درگیر جنگ خودشه با اوکراین و مسائل دیگه ای هم داره. به هر حال ایران شدیداً تنهاست، یتیم این روزا. ولی شما تالش‌های عزیز میتونید کمک بکنید. من مطمئنم خواهید کرد، به امید روزی که ایران دوباره برگرده روی پای قدرتش، روی پای بازدارندگیش و تبدیل به یک کشور افتخارآمیز برای همه ما بشه. من برای نیروهای نظامی خودمون یعنی نیروهای نظامیمون، من بهترین ها رو آرزو میکنم. امید ایران هنوزم همون نیروها هستن، به اتفاق مردمانش، چه تالش و چه غیر تالش. بنده اعتقاد دارم که اجماع، همکاری، اتحاد نیروهای نظامی ما با مردم شریف ما میتونه ناجی کشور باشه. شما هم از این اتحاد حمایت کنید. گول دشمن رو نخورید که هدفش از بین بردن نیروهای نظامی، بدنام کردن نیروهای نظامی و ایناست. ما باید پشت این نیروهای نظامی ما باشیم، پشت سر این نیروهای مردمی ما باشیم. باید مردم و نظامی ها را هرچی بیشتر به هم نزدیک کنیم که بتونیم اون بازدارندگی رو برای ایران عزیزمون ایجاد کنیم. با امید روزی که این اتفاق بیفته. تشکر برای گوش دادن به این نکات به نظر من خیلی مهم که مدت‌ها بود علاقه‌مند بودم با شما شریک بشم. مرحمتتون زیاد. امید دیدارتون در ایرانی که qudretmend و iftixaramiz. Merhamet ziyad. Dünyada bütün talışlar üçün yeganə çoxdilli televiziya. Ən son videolardan xəbərdar olmaq üçün abunə olun düyməsini sıxın. İstədiyiniz dili seçmək üçün alt yazı düyməsini basıb saxlayın və istədiyiniz dilə tərcümə edilmiş proqramı izləyin və zövq alın. Çox sağ ol.